طالبان یک غیر نظامی را در سمنگان شکنجه کردند. دیدار سرپرست وزیر خارجه طالبان با سفیر ایران ماندگار کابل. واکنش طالبان به اعلام موجودیت شورای عالی مقاومت، چهره های فرسوده امتحانشان را دادند. در پایان، بازداشت نظامیان و کارمندان دولت پیشین افغانستان در کویته پاکستان. به نام خداوند بخشاینده و مهربان و با تقدیم سلام به یک دیگر از ویدیوهای کانال جنرال انفو خوش آمدید. لطفا تا آخر ویدیو با ما باشید. در ولسوالی خرم و سارباغ ولایت سمنگان یک غیر نظامی میگوید که نیروهای طالبان او را پس از بازداشت لاتکوب و شکنجه کردند. به نقل از رسانه ها، این غیر نظامی که نخواست نامش در خبر ذکر شود، امروز شنبه 1 مقرب به روزنامه دلات روز گفت که افراد طالبان او را به اتهام چراندن مواشی بر چراگاه ها حامیان طالبان بازداشت کرده بودند. او اما این اتهام را رد کرد. این غیر نظامی تاکید کرد که نیروهای طالبان پس از بازداشت او را در داخل یک اتاق برده و مورد لاتکوب قرار دادند. او توضیح داد طالبان در داخل اتاق دستهایم را از پشت بستند و با رویم در روی کف اتاق خواباندند. سپس یکی از آنان برگردنم و یکی دیگرشان هم بر پاهایم نشستند. بعد ان 3 نفر دیگر شروع کردند به کیبل زدن. آنقدر زدن تا اینکه از هوش رفتم. تصاویری که او در اختیار روزنامه دلات روز قرار دادن نشان می‌دهد که بدن او به اثر لاتکوب طالبان کبود شده است. همچنین آثار از کیبل بر بدنش در این تصاویر دیده می شود. او تاکید کرد که طالبان با انکار اتهام بر او توسط اهالی منطقه وی را شکنجه کردند. این غیر نظامی گفت که فعلا هم به دلیل جراحات و آسیب های ناشی از لاتکوب طالبان نمی تواند درست راه برود. دیدار سرپرست وزیر خارجه طالبان با سفیر ایران ماندگار کابل. سرپرست وزیر امور خارجه گروه طالبان امروز در دیدارش با سفیر ایران ماندگار کابل درباره همکاری های دو جانبه گفتگو کردند. عبدالقهار بلخی سخنگوی وزارت امور خارجه گروه طالبان در تویترش درباره دیدار سرپرست وزیر خارجه این کشور با سفیر ایران ماندگار کابل نوشت. امروز مولوی امیرخان متقی وزیر امور خارجه افغانستان با بهادر امینیان سفیر ایران مقیم کابل و هیئت همراه وی ملاقات نمود. او افزوده است در این ملاقات آقای امینیان گفت که مشکلات اقتصادی دشمن مشترک دو کشور بوده و ایران آماده است تا در بخش انرژی، مواصلات، معادن، تجارت و صحت در افغانستان سرمایه گذاری کند. در ادامه سخنگوی وزارت خارجه طالبان نوشته است متقی ضمن ابراز آمادگی امارات اسلامی در بخش‌های یاد شده خواهان توجه ویژه برای رسیدگی به مشکلات مهاجران افغانستانی در ایران و برداشتن گام‌ها جهت تسهیل تردد افغانستانی‌ها از مرز گردید. یادآوری می‌کنیم که در سال‌های پسین ایران و پاکستان شریک بازرگانی خارجی افغانستان بوده و به عنوان دهلیز مهمی برای ورود کالاهای بازرگانان افغانستانی به بازارهای خارجی و همچنین واردات به این کشور باقی مانده‌اند. بر اساس گزارش اداره ملی آمار و اطلاعات دولت پیشین افغانستان در سال 2020 ایران با عرضه کالاهای خود به ارزش 1.1 میلیارد دلار به بازار افغانستان بدین ترتیب بزرگترین صادرکننده برای مصرف کنندگان در آن کشور شناخته شد. واکنش طالبان به اعلام موجودیت شورای عالی مقاومت، چهره های فرسوده امتحانشان را دادند. طالبان در واکنش به اعلام موجودیت شورای عالی مقاومت و برنامه هایشان می گویند که جنگ به پایان رسیده و دیگر کسی نباید امنیت مردم و کشور را اخلال کند. شماری از رهبران احزاب و فعالان سیاسی پس از آن که در دولت طالبان سهیم نشدند، اکنون تشکیلی را تحت نام شورای عالی مقاومت ملی جمهوری اسلامی افغانستان ایجاد کردند. این شورا در اعلامیه‌ای که روز جمعه 30 میزان نشر شد گفت که برنامه هایش بر 2 محور صلح و جنگ ترتیب شده است. شورای عالی مقاومت ملی جمهوری اسلامی افغانستان هشدار داده است که اگر طالبان به صدای صلح‌خواهی و مذاکرات مستقیم و سازنده با این شورا انجام ندهند، آنان گزینه نظامی را روی دست خواهند گرفت. بلال کریمی از سخنگویان طالبان در واکنش به اعلام موجودیت شورای مقاومت میگوید که این چهره ها دیگر فرسوده شده و امتحان خود را به مردم دادند.
با گفته کریمی مردم دیگر بیدار شدند و اجازه اخلال را نخواهند داد. با این حساب او گفت گنجایش این نیست که دیگر حرفای زده شود که نه معقول است و نه منطقی و نه جنبه عملی دارد. امیدواری ما این است که اینها به کارکردهایشان تجدید نظر کنند و به زندگی عادیشان ادامه دهند. بلال کریمی تاکید کرد که طالبان تراژدی جنگ را در کشور حل کرده و عوامل فتنه را پرچیدند. او خطاب به این چهره ها گفت که در جریان 20 سال گذشته که امکانات در اختیار این افراد بود و حمایت کشورهای دیگر را نیز داشتند، نتوانستند کار انجام دهند. اکنون نیست به باور کریمی کار از دست این سیاسون ساختن است و مردم هم آگاه شدند. این سخنگوی طالبان هشدار داد که اگر کسی تحرکات ضد امنیتی انجام دهد از بین برده خواهد شد. بازداشت نظامیان و کارمندان دولت پیشین افغانستان در کویته پاکستان. منابع در شهر کویته مرکز ایالت بلوچستان پاکستان میگوید شمار از نظامیان و کارمندان دولت پیشین افغانستان که به این شهر پناه بردند از محل سکونتشان بازداشت و به جای نامعلوم منتقل می شوند. به نقل از روزنامه اطلاعات روز، این منابعی که نخواستند نامهایشان در خبر ذکر شود به روزنامه اطلاعات روز گفتند که در تازه ترین مورد صبح امروز جمعه 22 اکتبر یک منصوب امنیتی و یک کارمند دولت پیشین از ساحه بروری شهر کویته بازداشت شدند. آنان توضیح دادند این افراد از خانه ها و اتاق هایی که به کرایه گرفتند توسط اشخاصی که خودشان را از پلیس معرفی می کردند بازداشت و به جای نامعلوم منتقل شدند. همچنین یکی از این منابع گفت که اولی ساعت 12 شب گذشته پنجشنبه 21 اکتبر با تعداد بیشتر از 10 نفر از کارمندان دولت پیشین افغانستان هم از ساحه بروری به گونه مشابه بازداشت شدند. به گفته او این افراد در اتاقهای کرایه مربوط به ساختمان صداقت استور زندگی می کردند. همچنین تعداد زیادی از کسانی که در این ساختمان زندگی می کرده موفق شدند که از چنگ بازداشت شدگان فرار کنند. یک منبع دیگر اما گفت که دست کم 15 نفر از نیروهای امنیتی و کارمندان دولت پیشین افغانستان در جریان شب گذشته در شهر کویته بازداشت شدند. در تاریخ 19 اکتبر هم یک منصوب دیگر نیروی امنیتی دولت پیشین افغانستان از این شهر بازداشت شده است. هویت بازداشت شدگان این نیروی امنیتی دولت پیشین افغانستان مشخص نیست. در همین حال منبع توضیح داد که بازداشت کنندگان ابتدا شماره تماسی نیروی امنیتی دولت پیشین افغانستان را تحت ردیابی قرار داده و سپس با برقراری تماس‌های مکرر او را تعقیب و بازداشت کرده است. از اینکه تا این دم با ما بوده جان سپاس. تا ویدیوهای بعد شما را به خداوند یگانه می سپارم. روزتان خوش.